بس هست، ما عدالت میخواهیم. ما میخواهیم که کسی که جنایت میکنه در دایره قانون جواب بگوید. برای چی؟ که برای جنایت اینا کرده با تهمت قطعی، با تهمت همین نفری که امروز مرد و با تهمت همین نفری که امروز مادر من لطکوب کرد و با تهمت عمک همین نفری که دختر من با سنگ زده بردن، مرا 5 سال از آزادی محروم کردن، ولی اینها آدم کشته و در آزادی میگردند. من عدالت میخواهم. من میخواهم که جنایتکاران بازداشت و با طور قانونی جواب بگیرند در دایره قانون. من بیزار خسته شدم همین جانم، همین زندگیم، همین قشلاقم، از همین مردمم، از همین خیلی قانون و قانونیت هم نخواه که بگیرن روی راست در قدی رفت مادر تلت کنن، دادر تا بزنن بکشن، این تکنن بادا بیرون بگردن. التماس سلام علیکم همراهان عزیز. من یک مراجعت فوری دارم به پروکوروری گنرالی جمهوری تاجیکستان جناب آقای یوسف رحمانوف عاید قتل برادرزادم علیرضا خدایاروف که 12 ایول سال جاری از طرف یک گروه شخصان همدهانمون به قتل رسانیده شد. اینک 3.5 ماه سپری گردید. تا حال 3 نفر از قاتلان در آزادی هستند. امروز 27 اکتبر سال جاری پدر عظیم و عبدالله قاتل اساسی حمید منصور از دنیا درگذشت و بعد تخمینا 1 یا 2 ساعت جنازه‌اش است. همین سحر مادر پیری من، مادر 65 سالم، از خانه من برآمده به سمت خانه خودش حرکت میکرد و یکی از همین قاتلان برادرزادم علیشیر نصرالدین در راه ایستاده در نزد مسجد دهه همراه همدهگان همونجا چی تیاری میدیدن برای جنازه. مادر غمدیده من میاد ببیند مردم بسیار میاد چی گپ است، میاد منصور درگذشته است، میگه که بسیار ناخوش، خدا رحمتش کند. منم میفورید که او زنده میموند و مرگ پسراش هم میدید که مثل من میسوخت. در همین گپ علیشیر نصرالدین همون آدمی که در قتل مستقیما کوش است خسته در بین مردم 3-4 شتا به پشت و شکم مادر پیری من میزند در مابین مردم و دشنام‌ها و حقارت‌های قبیح میکند. اینچنین بالاتر میاد جنایتکار دیدم سینای اسکندر از بالا سنگسار میکند. دختر نابالغ من که صنف 7 میخواند با سنگ در پایش زده پایش را معی میکند. مقصد از پخش مستقیم کردن من فورا در این است که این جنایتکارها اینا جنایت صادر کردن، همه دلیل ها هستند، همه فرضیه ها هستند. ما با تفتیشات پیشنهاد کردیم سبب در چیزی که اینها را بازداشت نمیکنند من نمیفهمم. باید که اینها فورا دستگیر شوند. یک بار جنایت کردن با ماده 337 قسم 3 بود، قسم 2 قید دیدنشون سال 2018 با جریمه کردن آزادشون کردن. خستن دیانبورا فرزند 21 ساله ما را کشتن. اینک مادر پیر دختر نابالغ من را لطکوب کردن. این چی گپ است؟ چی بدادگری است؟ این چه قانون و قانونیت است؟ چرا پیش رو اینها گرفته نمیشود؟ چرا جنایتکاران جواب نمیگویند؟ من خواهش و طلب دارم فورا اینها بازداشت شوند و جوابداری جنایی کشیده شوند. نخواد که یک گروه اوباش اینها با مادر اوباشی چندین بار سود شدگی و از سود گشتگی و دیله شدگیان پره روز مادر پیر من حقارت دشنام‌های قبیح کرد، بردن در میلیسیا، مقامات میلیسیا بردن سرش دادن خیلی گفتم هیچ گپ نی. باید که به عقل شباب بفهمه. این روز مادر پیر ما قبیله لطکوب کرده. التماس میکنم از شما ما را با جنایت کردن وادار نسازید و بازداشت کنید. اینها در نزد قانون جوگن برای کشتار با ماده 104 قسم 2 و برای اوباشی با ماده 137 قسم 2 و 3 که یکیش با سنگ حمله کرده، دیگری با مشت شته. نخواد یک کمپیری پیر در راه یک کمپیری غمدیده که درد دلش رو گرفت خفیت و لطکوب کنی. این چه جوان مرد است؟ این چی است؟ این چه قانونیت است که یک جنایتکار در آزادی میگرده 3.5 ماه یا اون کسی ما گپش نمیگه فکر کنه که تمام به همین قضیه سبب در چیست که اونها بازداشت نمیشوند. من حیران میمونم. خیلی تقا داره که پول دادگی من نمیفهمم. مستقیما گناهکار است. من به نزدیکی آماده کردم عریضه نو به عنوان پرزیدنت و به عنوان رئیس مجلس نمایندگان و به عنوان رئیس مجلس ملی و دیگر نهادهای قدرتی و دیگر وزرا و وکیلا به نزدیکی پخش میکنن. ویدیو هست که چگونه آنها خودش یکی از گمانبران حادثه کشور سیناجان نقل میکنه چه خیلی یک جای مصلحت کردن، چه خیلی زدند گریختند در دستی کی چی بود همش هست. برای چی مفتش همه اجسام میدن اینا بازداشت نمیکنه؟ من التماس و خواهش میکنم که ما را وادار نسازید که ما با جنایت دست نزنیم. یکی از که مادر پیری من رو میخواد در قد راه در مابین مردم لطکوب میکند. بازم التماس و خواهش میکنم فورا اینها بازداشت کرده شوند. التماس جناب آقای یوسف رحمانوف شما دستور بدید به مقامات میلیسیا بس ریاست کارهای داخلی ناحیه ایرج تا اینها رو بازداشت نموده به جوابگری جنایی کشند. من گپ رو به درازا بکشم. میندارم از توجه هر یک و یک بینندگان خواهش و التماس میکنم که همین نوار من رو
بازنشر کنید تا اینکه فوراً به مقامات پروکراتوری گنرالی خصوصا به جناب آقای یوسف رحمان مفرستد و چاره ضروری بیاندیشند. اینها برادرزاده ما را کشتن، مادر ما را لط کردن، یک بدبختی کردن. همین است که بی در پیش 20 نفر لط کرده، یک کمپیر میرم اون چی گفت کی زدش اینا همه خاموش میگه هیچ کم نزده یاش او چه شما روی راست جنایت هم میپشونید. من حاضر نصیب باشد سفر دارم میرم تشخیص طبی میگذارم مادر و دخترم و بعدا مستقیما و با کلی همشون نقل میکنم چی گذشت و چی شد و چی شده ایستاده است. بس بودگی به قانونیت و غیر قانونی عمل کردن بعضی منصبداران. بس از ما عدالت میخواهیم. ما میخواهیم که کسی که جنایت میکنه در دوره قانون جواب بگوید. برای چی؟ که برای جنایت ناکرده و تهمت قطعی به تهمت همین نفری که امروز مرد و به تهمت همین نفری که امروز مادر من لطکوب کرد و به تهمت عمک همین نفری که دختر من با سنگ زده بردن مرا 5 سال از آزادی محروم کردن، ولی اینها آدم کشتن و در آزادی میگردن. من عدالت میخواهم. من میخواهم که جنایتکاران بازداشت و طور قانونی جواب بگیرند در دایره قانون، وگرنه اگر به شرط اینها به جوابگری جنایی کشیده نشوند خدا داناست ممکن من انسان هستم، من میتونم که به یگان خطا راه دیم و یگان کاری کنم که غیر قانونی باشد. من بیزار خسته شدم همین جانم، همین زندگیم، همین قشلاقم، از همین مردمم، از همین قانون و قانونیت هم نخواه که بگیرن روی راست قلی رفت مادر تلف کنن، دختر بزنن بکشن، این تکنن با بیرون بگردن. التماس چاره قانونی بیاندیشید. خدا یار و یاور همه ما و شما باشد. من اینک خارج شدم.